بچه ها سلام، چطورید؟ من با چند تا از دوستامون این هفته داریم میریم سمت یه شهری اسمشو یادم رفته، بین رویان و نوره. بعد الان حرکت کردیم تقریبا ساعت 10 شب. الان جاده هرازیم، گفتیم بمونیم یه جایی شام بخوریم. بعد اینکه همین یه چند روزی رو شمالیم. حالا خودم امروز از رشت اومدم، ولی دوباره امروز یه چند ساعتی تهران بودم و دوباره داریم میریم سمت شمال، ولی یه شمال دیگه. یعنی از رشت اومدم تهران، دوباره از تهران داریم میریم مازندران دیگه. همین اینجوری. هایپر همه چی داره. به قول زاباش. بابا نمک فلفل نیست. این شامله فقط آره نه با بردار. آره بابا. این با حریمه نمک. بچه سلام، صبحتون بخیر. دیگه ما دیشب ساعت 4 اینا رسیدیم، ولی خب تا بخوابیم و اینا جمع جور کنیم و وسایل رو بیاریم داخل تقریبا ساعت 4 و نیم اینا بود که خوابیدیم. الان هم ساعت 10 دیگه داریم دونه من بیدار شدم، دیگه بچه هم بیدار شد دیگه صبحونه بخوریم. من امروز کلاس زبان دارم. حالا خدا رو شکر که اینجا اینترنتش خوبه چون کلاسم آنلاینه و اینکه همین دیگه بعدش هم بریم بیرون و نمیدونم قرار چیکار کنیم. برنامه کلن این 2-3 روزمون رو ندارم، نمیدونم، ولی دیشب رفتیم سرا خرید کردیم کلی. قراره که امروز ناهار فکر کنم زرش پلو با مرغ داشته باشیم. البته هنوز مشخص نیست که کی قراره درست کنه. چون من گفتم که میخوام تو این سفر ریلکس کنم، کار نکنم، ولی خب فکر کنم نمیشه چون الان همه منتظرن که من غذا درست کنم. حالا ببینیم که چی میشه. صورت هم چه پفی داره سر صبح. کلاس امروز برگزار نشد. بعد دیگه دیگه نهار خوردیم و خوابیدیم و الان هم داریم آماده میشیم. میگم آماده میشیم، منو آماده شدیم داریم میریم. آماده شدیم داریم میریم هم بریم لیلی. من عذرخواهی میکنم، لیلی باید اصلاحش کنم. از اونجایی که همیشه همه به لیلی معروف بوده، یعنی حالا من چیزی که بیشتر شنیدم این بوده که همه میگن لیلی، بعد خب اشتباه شد، الان اصلاحش میکنم لیلی. هم بریم لیلی چمستان، هم بریم احتمالاً دریای نور، یه لب ساحل بریم و
همین دیگه. اینو نگاه داره با من میاد که اینجوری. اینجا هم خیلی باحاله شهرکش. حالا فردا صبح میام یکم عکس و فیلم میگیرم. بچه‌ها سلام. از روز سوم یا سوم فکر کنم دیگه. ما دیروز رفتیم شونی لیلی و دیگه بعدش هم رفتیم نور لب ساحل. برگشتیم خونه دیگه. تا برگردیم آخر شب بود دیگه. سر شام خوردیم و دیگه خوابیدیم. صبح هم پا شدیم و یکم حاضر شدیم. الان مواد پاستا گرفته بودیم، پاستا پنه درست کردیم. حالا موادشو درست کردیم، ماکارونیشو یعنی خود پاستاشو درست نکردیم. گفتیم داریم میریم جنگل فکر کنم علی مالات اگه اشتباه نکنم. بعد اینجا چقدر خوشگله، یا الان این درخت اینجوری داره. بعد دیگه جنگل علی مالات فکر کنم سافاری پارک داره و دریاچه داره و اینا. حالا داریم میریم ببینیم که چجوریه. بعد اینجا هم خیلی باحاله، شهرک همه ویلاه سمت آهو دشته. خوشگله، کلا ویلاهاش باحاله. بچه ما تو راه تصمیم گرفتیم که نریم جنگل علی مالات چون اونجا آنتن نداره. بعد ولی سافاری پارکش رو سرچ کردیم، خیلی خفن بود. حالا شاید سری بعد بریم. اومدیم یه جای دیگه، پارک جنگلی نور فکر کنم. آخه 2 تا پارک جنگلی بود، یه دونه نور بود، یه دونه نمیدونم کجا بود، اسم اون شهر یادم رفت. اینا دارن اینجا میرقصن. اینجا خوبه.
بچه ها ما اومدیم دریای ایزدشهر. چقدر تمیزه دریاشون واقعا. کلا دریاهای این سمت خیلی نسبت به دریای گیلان تمیزه. روز آخره دیگه داریم برمیگردیم سمت تهران دیگه. داریم جمع جور میکنیم، خونه رو تمیز میکنیم. حالا تو راه احتمالا باز وایسیم چند جا. فعلا اینجا خدافظی میکنم. اگه جای وایسادیم من باز ویدیو میگیرم. باش بهتون. بچه ما دیگه تو راه برگشت اومدیم سمت جاجرو. دیگه بچه ها میخواست سرویس تخت بخره، سرویس خواب بخره. بعد گفتیم بیایم اینجا رستوران رودکنار ریور سایت بکنم. آره بعد همین دیگه اومدیم اینجا. تو این آرامشم ای